سرخط خبرها. سبت 20 حمله هدفمند علیه هزارها در افغانستان در 6 ماه نخست سال روان. آزادسازی 30 ولسوالی از کنترل گروه طالبان. موج سوم کرونا در افغانستان، شناسایی 708 بیمار جدید در یک شبانه روز گذشته. و در 6 ماه نخست سال روان میلادی بیشتر از 1600 غیر نظامی در افغانستان کشته شدند. سلام و درود خدمت همه شما بینندگان محترم سرویس خبری تلویزیون بامیان. قربان علی نوید هستم با مشروع خبرهای امروز. دفتر نمایندگی سازمان ملل متحد در افغانستان یا یونما گزارش داده است که در جریان 6 ماه نخست سال 2021 میلادی 20 حمله هدفمند علیه شهروندان شیعه یا هزاره افغانستان ثبت شده است. در گزارش که روز دوشنبه 4 اسد از سوی یونما نشر شده آمده است که از 1 جنوری تا 30 جون 2021 میلادی در نتیجه 20 حمله هدفمند علیه شیعیان یا هزاره ها 143 غیر نظامی کشته و 357 نفر دیگر زخم برداشتند. در گزارش آمده که ادامه حمله ها علیه غیر نظامیان به شمول کارمندان ملکی دولت، مدافعان حقوق بشر، کارمندان رسانه ها، بزرگان مذهبی و کارمندان بشردوستانه و نیز حملات با انگیزه فرقه گرایانه نگران کننده است. حداقل در یک مورد کودکان دانش آموز در مکتب سید شهدا به گونه عمدی هدف قرار گرفتند که 300 کشته و زخمی به جای گذاشته است. یونما گفته است که مسئولیت نزدیک به همه حملات علیه شیعیان یا هزاره ها را گروه داعش به عهده گرفته است. یونما نسبت به افزایش موارد قتل، بدرفتاری، آزار، اذیت و تبعیض نیز در مناطق که تحت تاثیر جنگ قرار دارد ابراز نگرانی کرده و از طرف های درگیر خواست است که تا به حقوق بشر و کرامت انسانی احترام گذاشته و از بدرفتاری و تخطی خودداری کنند. این در حالی است که در ماه‌های اخیر حملات مرگبار تروریستی در غرب کابل افزایش یافته و قربانیان آن نیز غیر نظامیان هزاره و شیعه مذهب افغانستان بوده است. شمار زیاد از شهروندان، به ویژه شهروندان مربوط به قوم هزاره، کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان و رهبران سیاسی هزاره ها حمله های اخیر تروریستی بر این گروه قومی را نسل کشی خوانده است تاکنون. اما حکومت افغانستان در این رابطه اظهار نظری نکرده و در برابر خواست شهروندان، به ویژه باشندگان غرب کابل، مبنی به نسل کشی خواندن این حمله ها و رسیدگی به آن هیچ واکنش نشان نداده است. اجمل عمر شنواری، سخنگوی مشترک نهادهای دفاعی و امنیتی، میگوید که تاکنون بیش از 30 ولسوالی از کنترل جنگجویان طالب آزاد شده است. آقای شنواری روز دوشنبه 4 سرطان در یک نشست خبری صحبت میکرد، گفت که نیروهای دفاعی و امنیتی در بسیار از مناطق افغانستان به حالت تعرضی تغییر موضع داده است. آقای شنواری همچنان گفت که در جریان یک هفته گذشته در نتیجه 154 عملیات نظامی در مناطق مختلف افغانستان 1528 جنگجوی طالب کشته و 801 جنگجو زخمی و 16 نفر دیگر بازداشت شده است. به گفته او در یک هفته گذشته 14 غیر نظامی از سوی جنگجویان طالب کشته و 29 نفر دیگر زخم برداشتند. وزارت صحت اعلام کرده است که در جریان یک شبانه روز گذشته 708 نفر در افغانستان به ویروس کرونا مبتلا شدند. این وزارت روز دوشنبه 4 اسد در اعلامیه گفته است که با ثبت این مورد شمار مجموعی مبتلایان به ویروس کرونا در افغانستان به 145,008 نفر افزایش یافته است. بر اساس اعلامیه در 24 ساعت گذشته 35 فرد مبتلا به ویروس کرونا جان باخته و شمار جان باختگان به 6,515 نفر رسیده است. همچنان در یک شبانه روز گذشته 594 فرد مبتلا به ویروس کرونا بهبود یافته و شمار بهبود یافتگان به 93,653 نفر رسیده است. و بر بنیاد گزارش یونما، زنان، کودکان، پسر و دختر حدود نیم از تلفات غیر نظامیان را در سال روان میلادی تشکیل میدهند. در گزارش آمده است که 1682 کودک در این مدت کشته و زخمی شدند که از این میان 468 کودک کشته و 1214 کودک دیگر
زخم برداشتند. نماینده سازمان ملل متحد در افغانستان با نشر گزارش تازه خود گفته است که تلفات غیر نظامیان در نیمه اول سال روان میلادی در افغانستان به بالاترین سطح رسیده و در صورتی که اقدام فوری برای کاهش خشونت ها صورت نگیرد، تلفات غیر نظامیان به شدت افزایش خواهد یافت. بر اساس این گزارش، در 6 ماه نخست سال روان میلادی 5183 غیر نظامی در افغانستان کشته و زخمی شدند که از این میان 1659 نفر کشته و 3254 نفر دیگر زخم برداشتند. یونما زمینین که گفته است که از آغاز ثبت تلفات غیر نظامیان توسط نهاد این نخستین بار است که تلفات غیر نظامیان با بالاترین سطح خود رسیده است. یونما افزود است که تلفات غیر نظامیان در نیمه نخست سال روان میلادی در مقایسه با سال گذشته 47% افزایش یافته است. بر بنیاد این گزارش، زنان، کودکان، پسر و دختر حدود نیم از تلفات غیر نظامیان را در سال روان میلادی تشکیل می‌دهد. همچنان در این گزارش آمده است که 14% قربانیان را زنان تشکیل می‌دهند که 727 زن کشته و زخمی شده که از این میان 219 زن کشته و 508 زن دیگر زخم برداشتند. یونما در این گزارش گفته است که مخالفان دولت عامل 64% تلفات غیر نظامیان بوده که از این میان طالبان مسئول 39% این رویدادها بوده است. 9% دیگر توسط گروه داعش و 16% توسط عناصر ضد دولت انجام شده است. بر اساس این گزارش، نیروهای طرفدار دولت مسئول 25% از تلفات غیر نظامیان هستند و نیروهای امنیتی نیز 23% تلفات غیر نظامیان را انجام داده است. سپاس از توجهتان تا این دم. تا روز دیگر، خدایا را نگهدار شما. سلام پدر. علیکم سلام. حوالی لندن رسید؟ بله خیر ببینی دخترم، بسیار در وقت کم. به خاطر که این دفعه از طریق صرافی برادران سروری فرستادم. در جای دیگر هم حواله میکند؟ بله، تمام شهرهای افغانستان و حتی کشورهای دیگه. بسیار خوب، بسیار خوب. صرافی برادران سروری انتقال پولتان را در کمتر از 24 ساعت از لندن به افغانستان و کشورهای دیگر فراهم می‌سازد. با ما در تماس شوید. 2044 20 82 57 35 و 47